به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 4، پارت اول. ارزش رنج کشیدن. در ماه‌های واپسین 1944 بعد از حدود 1 دهه جنگ، اوضاع داشت به ضرر ژاپن پیش می‌رفت. اقتصادشون مثل خر توی گل گیر کرده بود. ارتششون در تقریباً نصف آسیا پراکنده شده بود و سرزمین‌هایی که در اقیانوس آرام تصاحب کرده بود مثل مهره‌های دومینو سرنگون می شدن و به دست ایالات متحده می افتاد. شکست اجتناب ناپذیر می رسید. در 26 دسامبر 1944 ستوان دوم هیرو اونودا از ارتش امپراتوری ژاپن به جزیره کوچک لوبانگ در فیلیپین اعزام شد. مأموریت هیرو این بود که تا جایی که میتونه پیشرفت ایالات متحده رو کند کنه، تا سرحد مرگ ایستادگی کنه و هیچ وقت تسلیم نشه. هم خودش و هم فرماندهش میدونستن که این مأموریت یک خودکشی بود. در فوریه 1945 آمریکایی ها به لوبانگ رسیدن و با ارتشی سهمگین جزیره رو گرفتن. در عرض چند روز بیشتر سربازهای ژاپنی یا تسلیم شدن یا کشته، ولی اونودا به همراه 3 تن از مردهاش تونستن جون سالم به در ببرن و توی جنگل قایم بشن. از اونجا حملات چریکی پراکنده ای رو علیه نیروهای آمریکایی و جمعیت محلی انجام میدادند. به خطوط انتقال مهمات حمله میکردند، به سربازان گشتی شلیک میکردند و به هر روشی که میتونستن چوبلای چرخ نیروهای آمریکایی میذاشتن. آگوست همون سال، یعنی بعد از حدود 6 ماه، ایالات متحده روی شهرهای هیروشیما و ناکازاکی بمب اتمی انداخت. ژاپن تسلیم شد و مرگبارترین جنگ در تاریخ بشر به پایان دراماتیکش رسید. اگرچه هزاران سرباز ژاپنی هنوز در جزایر اقیانوس آرام پراکنده بودند و بیشترشون مثل اونودا توی جنگل‌ها قایم شده بودند و نمیدونستن که جنگ تموم شده، این سربازها درست مثل قبل به جنگ و غارت ادامه دادن و این یک شکل بزرگ در بازسازی آسیای شرقی بعد از جنگ بود و دولت‌ها به توافق رسیدن که باید در این باره کاری بکنن. ارتش ایالات متحده به اتفاق دولت ژاپن هزاران بروشور رو از بالای اقیانوس آرام روی این جزایر پخش کردند و اعلام کردند که جنگ تموم شده و وقتش رسیده که همه برن خونه هاشون. اونودا و سربازاش مثل خیلی های دیگه این بروشورها رو پیدا کردن و برخلاف خیلی های دیگه تصمیم گرفتن که این اعلامیه ها ساختگیه و یک طلسم از طرف نیروهای آمریکایی که چریکی ها رو از جنگل بکشه بیرون. اونودا اعلامیه ها رو سوزوندن و سربازاش به زندگی مخفیانه در جنگل و مبارزه ادامه دادن. 5 سال به همین منوال گذشت. انتشار و پخش اعلامیه ها متوقف شد و بیشتر نیروهای آمریکایی رفته بودن خونه هاشون. محلی های لوبانگ سعی کردن به زندگی عادیشون، یعنی کشاورزی و ماهیگیری، برگردن، ولی هنوز هیرو اونودا و مردانش به کشاورزان شلیک میکردن. محصولاتشون رو آتش میزدن، دامهاشون رو میدزدیدن و محلی هایی که داخل جنگل پرسه می زدن رو به قتل می رسوندن. دولت فیلیپین اعلامیه های جدیدی چاپ و توی جنگل پخش کرد. بیایید بیرون، جنگ تموم شده، شما باختید، ولی این بار هم باور نکردید.
در 1952 دولت ژاپن یک تلاش نهایی انجام داد که آخرین سربازاش رو که در جزایر اقیانوس آرام قایم شده بودند بیاره بیرون. این بار نامه‌ها و عکس‌هایی از خانواده‌های سربازان گم شده به همراه یادداشتی از خود امپراتور در جنگل پخش شد. این بار هم اونودا نخواست که باور کنه این اطلاعات واقعی هستند. این بار هم فکر کرد که این قضیه زیر سر آمریکاست. چند سال دیگه هم گذشت و فیلیپینی های محلی که از این همه ترور به سطوح آمده بودن خودشون دست به اسلحه شدن و با اونودا و یارانش مبارزه کردند. در سال 1959 یکی از همرزمان اونودا تسلیم شده و یکی دیگرشون کشته شده بود. این دهه بعد آخرین یار اونودا، مردی به نام کوزوکا، در یک تیراندازی با نیروهای پلیس محلی کشته شد، در حالی که داشت شالیزارهای برنج رو آتش میزد. یعنی ربع قرن از پایان جنگ جهانی دوم گذشته بود و اونها هنوز داشتن می جنگیدن. حالا دیگه اونودا که بیشتر از نصف عمرش رو در جنگل‌های لوبانگ سپری کرده بود تک و تنها مونده بود. در سال 1972 خبرهای مربوط به مرگ کوزوکا به ژاپن رسید و سر و صدای زیادی به پا کرد. مردم ژاپن فکر می‌کردند که آخرین سربازهای جنگ سالها پیش اومدن خونه. رسانه‌های ژاپنی شروع کردند به مطرح کردن این سوال که اگر کوزوکا تا سال 1972 در لوبانگ مونده، شاید خود اونودا، آخرین سرباز بازمانده از جنگ جهانی دوم، هنوز زنده باشه. همون سال دولت ژاپن و فیلیپین با همکاری هم یک گروه تجسس تشکیل دادن و همه جنگل رو دنبال این ستوان دوم پر رمز و راز گشتن. کسی که یک شخصیت معماوار داره، یک شخصیت قهرمان و یک شخصیت شبحگونه. الان که تا اینجا اومدی، کانال من رو سابسکرایب کن، لایک کن و در قسمت کامنت ها برای من کتابی که میخوای خونده بشه رو بنویس تا واسهش بخونمش. ماهای زیادی گذشت و قصه ستوان اونودا یه جورایی به افسانه های محلی ژاپنی تبدیل شد. یک قهرمان جنگلی که اونقدر دیوانه است که نمیشد واقعی بودنش رو باور کرد. خیلی ها عاشقانه میپرستیدنش، خیلی ها ازش انتقاد میکردن. بعضی ها میگفتن این حرف ها مال قصه های پریانه و آدم های این قصه رو بافتن که هنوز میخوان به ژاپنی باور داشته باشن که خیلی وقت پیش نابود شده. حول و حوش همین دوران بود که مرد جوانی به اسم نوریو سوزوکی برای اولین بار اسم اونودا به گوشش خورد. سوزوکی یک ماجراجو، یک سفر بروی کنجکاو و یک جورای هیپی بود. بعد از پایان جنگ به دنیا اومده بود، از مدرسه اخراج شده بود و 4 سال مدام در جاده بود و آسیا، خاورمیانه و آفریقا رو هیچ و حاک کرده بود و شبها روی نیمکت‌های پارک در ماشین غریبه ها، سلول زندان و زیر آسمون خدا روز می‌کرد. برای غذا در مزارع به کار داوطلبانه مشغول می‌شد و برای پرداخت هزینه اقامت خون اهدا می‌کرد. یک روح آزادانه بود و شاید یه خورده هم بی‌مخ. در سال 1972 سوزوکی به این نتیجه رسید که ماجراجویی جدیدی لازم داره. بعد از سالها سفر به کشورش برگشته بود و اصلاً با این ژاپن جدید حال نمی‌کرد. از هنجارهای صلب فرهنگی و سلسله مراتب اجتماعی حاکم حس خفگی بهش دست میداد. از مدرسه نفرت داشت. نمیتونست سر یک
کاری آروم بگیره. میخواست دوباره برگرده به جاده ها و دوباره برای خودش آزاد باشه. برای سوزوکی افسانه اونودا به عنوان جوابی برای سوالهاش هویدا شد. این قضیه براش یک ماجراجویی جدید بود که ارزش پیگیری داشت. سوزوکی یقین داشت که خودش اون تنها آدمیه که میتونه اونودا رو پیدا کنه. گروه‌های تجسس ژاپنی، فیلیپینی و آمریکایی نتونسته بودن اونودا رو پیدا کنن. پلیس محلی به مدت 30 سال جنگل‌های منطقه رو وجب به وجب گشته بود و هزاران اعلامیه پخش شده بود بدون دریافت هیچ پاسخی. ولی گور باباش، این هپی ولگرد میخواست بره و اون آدمی باشه که پیداش میکنه. سوزوکی غیر مسلح و بدون هیچ مهارتی در ردیابی آدم‌ها یا فنون مبارزه به جزیره لوبانگ سفر کرد و تنهایی زد به دل جنگل. استراتژی سوزوکی این بود که اسم اونودا رو فریاد بزنه و بهش بگه که امپراتور خیلی نگرانشه. در عرض 4 روز اونودا رو پیدا کرد. سوزوکی مدتی پیش اونودا در جنگل موند. اون زمان اونودا به مدت 1 سال بود که تنها شده بود و خیلی از این همدم و هم صحبت استقبال کرد. خیلی هم تشنه این بود که بفهمه در این سالها چه اتفاقی افتاده و چی بر سر ژاپن و دنیا اومده. این 2 نفر یه جورایی رفیق هم شدن. سوزوکی از اونودا پرسید چرا این همه سال به مبارزه ادامه داد. اونودا گفت که خیلی ساده است. بهش دستور داده بودن که هیچ وقت تسلیم نشو و اون هم همین کار رو کرده بود. به مدت 30 سال داشت از یک دستور تبعیت میکرد. بعد اونودا از سوزوکی پرسید چی شد که یک پسر هیپی اینجوری اومده و دنبالش میگرده. سوزوکی گفت که ژاپن رو در جستجوی 3 چیز ترک کرده: ستوان اونودا، یک خرس پاندا و یتی، به همین ترتیبی که گفتم. این 2 آدم تحت شرایط بسیار عجیبی به هم خورده بودند. 2 ماجراجوی خوش انرژی با نیت‌های خیر در جستجوی ورژن غلطی از کمال مثل دون کیشوت و سانچو پانزای ژاپنی در دنیای واقعی که در جنگل‌های مرطوب فیلیپین گیر افتاده بودند. خودشون رو قهرمان می‌دونستن، با وجود اینکه جفتشون تنها بودن، هیچی نداشتن و هیچ کار خاصی نمی‌کردن. اونودا که تا اون موقع بیشتر زندگیشون رو وقف یک جنگ خیالی کرده بود، سرنوشت سوزوکی هم بیشتر اونودا نبود. بعد از اینکه ستوان گم شده و خرس پاندا رو پیدا کرد، چند سال بعد در جستجوی یتی در ارتفاعات هیمالیا جون خودش رو از دست داد. آدم ها اغلب اینجوری انتخاب میکنن که قسمت های بزرگی از زندگیشون رو وقف اهدافی بی اهمیت یا مخرب کنن. سخت تصور کردن این که اونودا اون 30 سال توی جنگل خوشحال بوده، از حشرات و جوندگان تغذیه میکرده، توی خاک و خل میخوابیده و سالهای سال محله هایی رو میگشته، یا این که چرا سوزوکی به سمت مرگ خودش هیچ هاک کرد، بدون هیچ پولی، بدون رفیقی و بدون هیچ هدفی جز این که یک غول خیالی رو پیدا کنه. بعدها اونودا گفت که حسرت چیزی رو نمیخورده و به انتخاب‌هایی که کرده و به اوقاتی که در لوبانگ به سر شد افتخار میکنه. گفت باعث افتخارش بوده که بخش قابل توجهی از زندگیش رو صرف خدمت به یک امپراتوری کرده که وجود خارجی نداشته. سوزوکی هم اگر زنده بود احتمالاً جز مشابهی میگفت
که داشت همون کاری رو میکرد که باید و این که حسرت چیزی رو نمیخوره. جفتشون انتخاب کردن چجوری رنج بکشن. هیرو اونودا انتخاب کرد که برای وفاداری به یک امپراتوری مرده رنج بکشه. سوزوکی انتخاب کرد که برای ماجراجویی رنج بکشه، حالا هر چقدر هم که بیمارگونه جلوه کنه. برای هر دوشون این رنج کشیدن معنا داشت و یک هدف عالی تر رو دنبال میکرد و چون معنا داشت میتونستن تحملش کنن و حتی ازش لذت ببرن. تا اینجا اومدی منو لایک کن، نظرت رو توی کامنت ها در مورد این کتاب، در مورد لحمه خوانش برام بنویس تا بتونم در راستای بهتر شدن این کانال قدم بهتری بردارم. مرسی دوست من. اگر رنج کشیدن اجتناب ناپذیره، اگر مشکلات زندگی رو نمیشه حذف کرد، پس سوالی که باید پرسیده بشه این نیست که چجوری رنج رو حذف کنیم، بلکه اینکه چرا داریم رنج میکشیم، برای چه هدفی. هیرو اونودا در سال 1974 به ژاپن برگشت و یه جورایی در وطن به یک سلبریتی تبدیل شد. از این برنامه تلویزیونی به برنامه رادیویی بعدی دعوت می شد. سیاستمدارها دست و پا می شکستن که باهاش دست بدن. یک کتاب منتشر کرد و از طرف دولت پول خیلی زیادی بهش پیشنهاد شد. ولی وقتی به ژاپن برگشت، از چیزی که دید خیلی سرخورده شد. یک فرهنگ مصرفگرای کاپیتالیست سطحی که همه سنت‌های وفاداری و ایثار رو از دست داده بود. سنت‌هایی که نسل هیرو اینا روش بنا شده بود. اونودا سعی کرد از این شهرتش برای تبلیغ و حمایت از ارزش‌های ژاپن قدیم استفاده کنه، ولی در این جامعه جدید کسی صدای اونودا رو نمیشنید. برای اونها هیرو یک ابزار نمایشی بود تا یک متفکر فرهنگی، یک مرد ژاپنی که از یک ماشین زمان پیاده شده و همه مات و مبهوت نگاهش میکنن، مثل یک عتیقه در موزه. قسمت جالب ماجرا اینجاست که اونودا افسرده شد، خیلی بیشتر از اون دورانی که در جنگل زندگی میکرد. حداقل توی جنگل برای یک هدفی ایستادگی میکرد. زندگیش معنادار میگذشت. این باعث شده بود که همه اون رنج‌ها براش آسون بشن و حتی مقداری لذت بخش. ولی اینجا در ژاپن جدید، جایی که از دید هیرو به یک ملت توخالی پر از هیپی ها و زنهای بی قید و بند در لباس های غربی تبدیل شده بود، با یک حقیقت تلخ مواجه شد که مبارزش بی‌معنا بوده. ژاپنی که براش زندگی می کرد و براش جنگید دیگه وجود نداشت و سنگینی این حقیقت یه جورایی سوراخش کرد که هیچ گلوله‌ای تا حالا نکرده بود. و چون رنجی که کشیده بود هیچ معنایی نداشت، ناگهان براش روشن شد که 30 سال از زندگیش رو تلف کرده. در نتیجه در سال 1980 اونودا وسیله‌هاش رو جمع کرد و به برزیل مهاجرت کرد و تا آخر عمر اونجا موند. پیاز خودشناسی مثل پیازه، لایه زیادی داره و هرچه لایه های بیشتری رو برداری و به عمق بزنی، احتمال بیشتری داره که گاه و بیگاه اشک بریزی. بیایید فرض کنیم که لایه اول پیاز خودشناسی یک درک ساده از احساسات خودمون باشه. الان از اون وقت هاست که من خوشحالم، فلان چیز من رو ناراحت میکنه، بهمان چیز به هم امید میده.
متاسفانه بعضی از آدم ها هستند که حتی در این سطح ابتدایی خودشناسی هم خیلی ضعیف عمل میکنن. میدونم، چون خودم یکی از اونهام. من و همسرم بعضی وقتها یک همچین مکالمه های بامزه‌ای داریم با هم. اون: چی شده؟ من: نه هیچی نشده. اون: نه یه چیزی شده، به هم بگو. خوبم واقعا. مطمئنی؟ آخه به نظر میاد ناراحتی. با یک خنده عصبی: واقعا نه خوبم، جدی میگم. 30 دقیقه بعد: من: همینه که این آدم اینقدر میره رو مخم. توی یک اتاق کار میکنم ولی یه جوری رفتار میکنه انگار من اصلا وجود ندارم. تازه‌شم شنیدم یک بار سعی کرده زیرابم رو پیش رئیس بزنه. هممون نقاط کور عاطفی داریم. اغلبشون هم به عواطفی مربوط میشن که در خلال بزرگ شدن توی مغزمون فرو کردن که احساسات نامناسبی هستن. سالها تمرین و تلاش لازمه که در شناسایی نقاط کور بهتر بشیم و بتونیم به خوبی ابرازشون کنیم. این یک وظیفه خیلی مهمه و به زحمتش میارزه. لایه دوم پیاز خودشناسی توانایی پرسیدن این سواله که چرا ما عواطف خاصی رو حس می‌کنیم. این چراها سوالات سختی هستند و معمولاً ماه‌ها یا حتی سالها طول می‌کشه که جواب درست و حسابی و دقیقی بهش داد. بیشتر آدم‌ها نیاز دارن که برن پیش یک روانشناس تا برای اولین بار در این سوالها ازشون پرسیده بشه. این سوالها اهمیت زیادی دارن چون روشن میکنه که چه چیزی رو موفقیت یا شکست میدونیم. چرا عصبانی هستی؟ آیا دلیلش اینه که در رسیدن به هدفی شکست خوردی؟ یا حس خمودی و بی‌انگیزگی داری؟ آیا دلیلش اینه که فکر میکنی به اندازه کافی خوب نیستی؟ این لایه از سوالها کمک میکنه که ریشه عواطفی رو درک کنیم که ما رو احاطه میکنه. وقتی علت ریشه ای رو پیدا کردیم، اون وقت در بهترین حالت میتونیم کاری کنیم که تغییرش بدیم. ولی پیاز خودشناسی یک لایه دیگه هم داره که عمیق تره و این لعنتی پر از اشکه. لایه سوم ارزش‌های فردی ماست. چرا من این رو موفقیت یا شکست میدونم؟ چجوری خودم رو محک میزنم؟ بر اساس چه استانداردی دارم خودم و آدم‌های اطرافم رو قضاوت میکنم؟ رسیدن به این لایه خیلی سخته و مستلزم تلاش و زیر سوال بردن‌های مداومه. ولی مهمترین، چون ارزش‌های ما ماهیت مشکلاتمون رو تعیین می‌کنن و ماهیت مشکلاتمون کیفیت زندگیمون رو. ارزش‌ها اساس هر چیزی هستند که ما هستیم و کارهایی که انجام میدیم اگر چیزی که ارزش میپنداریم بیفایده باشه، اگر چیزی که موفقیت یا شکست میدونیم یلخی انتخاب شده باشه، اون وقت هر چیزی که بر روی این ارزش ها بنا میشه، افکار، عواطف، حسهای روزمره تا ثریا کج میره بالا. هر فکر یا حسی که در مورد شرایط خاصی به ذهنمون خطور میکنه برمیگرده به این که چقدر اون رو ارزشمند قلمداد میکنیم. بیشتر آدم ها در جواب دقیق دادن به این چراها افتضاحن و این باعث میشه که نتونن دانش عمیقی در مورد ارزش هاشون پیدا کنن. الان که تا اینجا اومدی منو حتما لایک کن چون به من خیلی انرژی میده. اگه انرژی بیشتر بخوام باید توی کامنت ها برای من بنویسی چه کتابی میخوای با صدای من خونده بشه. مرسی دوست من. البته که ممکنه بگن صداقت و رفاقت براشون ارزشه، ولی
فردا روز پشت سرت حرف میزنن و در موردت دروغ میبافن تا در مورد خودشون حس بهتری داشته باشن. یا یکی ممکنه احساس تنهایی کنه ولی وقتی از خودش میپرسه که چرا همچین حسی داره، اولین راهکاری که به ذهنش میرسه اینه که تقصیر رو بندازه گردن بقیه. همه آدم ها خبیث هستن، یا هیچکی باحال نیست، یا هیچکی به اندازه کافی باهوش نیست که اونها رو درک کنه و در نتیجه بیشتر و بیشتر از مشکلاتش تفره میره به جای اینکه سعی کنه حلشون کنه. برای خیلی ها این همون خودشناسیه. حالا اگر هم بتونن به عمق بزنن و به ارزش‌های بنیادیشون نگاه کنن، متوجه میشن که تحلیل‌هاشون بر اساس تفره رفتن از پذیرش مسئولیت مشکلاتشون بوده. تا اینکه بخوان دقیق مشکل رو شناسایی کنن، متوجه میشن که تصمیماتشون رو در راستای و به نفع سرخوشی‌های زودگذر گرفتن، نه به خلق شادکامی واقعی. بیشتر راهنماها و مدرس‌های خودیاری هم این سطح عمیق‌تر خودشناسی رو نادیده میگیرن. اونها آدم‌های بدبخت بیچاره رو میگیرن چون میخوان پولدار بشن و بعد همه جور پند و اندرز بهشون میدن که چجوری بیشتر پول در بیارن و در تمام این مدت سوالات مهم مربوط به ارزش‌ها رو نادیده میگیرن. و در درجه اول چرا احساس نیاز میکنن که پولدار بشن، چجوری موفقیت یا شکست خودشون رو میسنجن، آیا احتمال داره که ریشه ناشادکامی هاشون یک ارزش دیگه باشه و این مسئله که یک بنتلی زیر پاشون نیست. بیشتر پند و درس‌های اون بیرون در سطح کم عمقی کار میکنن و حال آدم ها رو در کوتاه مدت خوب میکنن، در حالی که مشکلات واقعی و بلند مدت حل نشده باقی میمونن. ادراک و احساسات آدم ها ممکنه تغییر کنه ولی ارزش های بنیادی و معیارهایی که برای ارزیابی ارزش ها مورد استفاده قرار میدن تغییری نمیکنه. این پیشرفت نیست، این فقط یک روش دیگه برای رسیدن به سرخوشی‌های بیشتره. این که صادقانه خودت رو ببری زیر سوال کار سختیه، چون باید سوالاتی رو از خودت بپرسی که جوابهای ناراحت کننده ای داره. تجربه به هم نشون داده که هرچه جواب ناراحت کننده تر باشه احتمال بیشتری داره که درست باشه. یه لحظه وقت بذار و به این قضیه‌ای که واقعاً اذیتت میکنه فکر کن. حالا از خودت بپرس که چرا این قضیه رفته رو مخت. به احتمال زیاد جواب به یک جور ناکامی مربوط میشه. اون ناکامی رو در نظر بگیر و از خودت بپرس که چرا به نظرت اینجوریه. آیا ممکنه اون واقعاً از جنس ناکامی نباشه؟ شاید از زاویه اشتباهی داری بهش نگاه میکنی. یک مثال از زندگی خودم رو براتون بگم. این که داداشم جواب SMS ها یا ایمیل هام رو نمیده میره رو مخم. چرا؟ چون انگار من تخمش هم نیستم. به نظرت چرا اینجوریه؟ چون اگه میخواست با هم رابطه داشته باشه 10 ثانیه وقت میذاشت و یه جوری با هم تماس میگرفت. چرا که این قضیه با برادرت در ارتباط نیستی برات یک ناکامی محسوب میشه. چون ما داداشیم، ما باید رابطه خوبی با هم داشته باشیم. 2 چیز دارن اینجا عمل میکنن. یک ارزش که برای من مهمه و یک معیار که بر اساس اون میزان پیشرفتم به سوی اون ارزش رو میسنجم. ارزش من، برادرها باید رابطه خوبی با هم دیگه داشته باشن. معیار من، تماس تلفنی یا ایمیل بازی. من اینجوری موفقیتم به عنوان یک برادر رو میسنجم. با تکیه کردن به این معیار کاری میکنم که حس ناکامی خیلی وقتها بیاد سراغم، مخصوصا صبحهای
جمعه. میتونیم با تکرار این فرایند حتی عمیق‌تر هم بریم. چرا؟ برادرها باید رابطه خوبی با هم داشته باشند، چون از یک خانواده‌اند و اعضای خانواده باید به هم نزدیک باشند. چرا به نظرت باید اینجوری باشه؟ چون خانواده باید بیشتر از هر کس دیگه‌ای برات مهم باشه. چرا به نظرت اینجوریه؟ چون نزدیک بودن به خانواده یک چیز نرمال و سالمه، چیزی که من ندارم. اینجا در مورد ارزش بنیادی خودم داشتن یک رابطه خوب با برادرم کاملا شیرفهم هستم، ولی هنوز در مورد معیارم دارم دست و پا میزنم. اسم دیگه ای روش گذاشتم، نزدیک بودن با اعضای خانواده، ولی معیارم تغییر چندانی نکرده. هنوز دارم خودم رو بر اساس تعداد تماس‌هایی که با هم داریم قضاوت میکنم و بر مبنای این معیار خودم رو با کسانی که میشناسم مقایسه میکنم. همه کسانی که میشناسم رابطه نزدیکی با خانواده‌شون دارن، ولی من ندارم. پس قطعاً یه جای کار میلنگه. ولی نکنه من معیارهای داغونی رو برای خودم و زندگیم انتخاب کردم. آیا چیز دیگه ای هم هست که میتونه درست باشه و من ندیدمش؟ شاید لازم نیست که با برادرم نزدیک باشم که اون رابطه خوب که برای من ارزش محسوب میشه بینمون برقرار باشه. شاید باید فقط احترام متقابل بینمون باشه که همین الان هم هست، یا شاید باید دنبال این باشیم که اعتماد دو طرفه بینمون باشه که اون هم هست. شاید اینها معیارهای بهتری برای سنجش برادریمون باشه تا تعداد SMS هایی که رد و بدل میکنیم. خیلی به نظر درست میاد، من که حس میکنم برای من خیلی جوابه، ولی هنوز خیلی درد داره که من و داداشم به هم نزدیک نیستیم و هیچ روش مثبتی وجود نداره که قضیه رو بهش ربط بدم. دونستن این قضیه راه مخفی نشونم نمیده که باهاش از خودم تعریف و تمجید کنم. بعضی وقتها برادرها، حتی اونهایی که عاشق همدیگه هستن، روابط نزدیکی ندارن و این اوکیه. اوایل پذیرفتنش سخته، ولی اوکیه. اونچه که در دنیای بیرون شما در مورد وضعیتتون صادق و درسته، به اندازه این که شما اون رو چجوری میبینید، با چه معیارهایی میسنجینش و چجوری ارزش گذاری میکنیدش اهمیت نداره. آره، ممکنه مشکلات اجتناب ناپذیری باشن، ولی معنای هر مشکل نه. ما روی این که هر مشکل چه معنایی داره باشه کنترل داریم، چون میتونیم انتخاب کنیم که چجوری در موردشون فکر کنیم و با چه استانداردهایی اونها رو بسنجیم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.